اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه ثم اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم، الحمدلله که ما و شما از کتاب بیدان از علم صرف 16 درس کردیم و حالا باشد درس 17 رو به سمع شما خواهیم رسانید. کتاب بیدان درس 17. موضوع درس 17 ما و شما امر بیلام هست. امر بیلام همچنین در بعضی کتاب ها امر حاضرش هم میگویند. امر بیلام یا امر حاضر هر دو اینها یک چیز هستند. از این حساب خود صاحب کتاب بیدان برای ما و شما میگوید که امر به دو قسم تقسیم می شود. ببینید، امر بیلام همچنین حاضرش هم میگویند، یعنی امر حاضر، امر با لام و همچنین امر چیزش میگویند غائب، امر غائب. امر بیلام یا امر بالام یا امر حاضر یا امر غائب، هر اینها دو نوعی از امر هستند. امر بیلام و امر حاضر یک امری هست که دو نام دارد، یا امر بالام و امر غائب یک امری هست که دو نام دارد. پس درس امروزه ما و شما فقط درباره امر بیلام هست، یعنی که امر حاضر. حالا ما از این کلمه ها امر حاضر را برای شما خواهیم گرفت. پس این تقسیم امر را در ذهنتان داشته باشید. امر بالام درس آینده، درس 18 ان شاء الله بیان خواهیم کرد. اکنون صاحب کتاب برای ما و شما درباره امر بیلام چی میگوید در صفحه 41. پس کسی که این کتاب را دارد در صفحه 41 درباره امر بیلام صحبت میکند. پیش از اینکه که این درس را بخونیم، اولا میخواهم توضیح کوتاه مختصر بیان بکنم که از اینها ما چه فعل امر میگیریم تا اینکه از این کتاب خوبتر بیشتر بفهمیم. خب دقت بدید، میگوید که فعل امر را از 6 صیغه فعل مضارع مخاطب میگیرند. چطوری که اینجا من نوشته ماندم، و این از فعل صحیح سالم است و این از فعل معتل اجوف است. اینها اجوف هستند، اینها صحیح سالم هستند. از اینها چی طور میگیریم؟ در آخر درس اینها را بعد از فهمیدن اینها را کار میکنیم. لیکن حالا در اینجا من یک تک از هر کلمه نوشتم، از صحیح، از معتل، از مضاعف، همچنین مضاعف، از معتل یعنی که حرف علت دار، از ناقص که آخرش حرف علت دارد. پس از اینها ما چی طور فعل امر میگیریم؟ خوب دقت بدید. صاحب کتاب میگه با دو عمل، دو کار قطعی ما فعل امر میگیریم. کار یکم همین است که آخری کلمه را نگاه میکنیم، حرف صحیح باشد ساکنش میکنیم، حرف صحیح ساکن میشود این دوتا. این حرف شده دار، حرف با شده باشد، این حرف مدغم باشد اگر به حال خودش میستد، و حرف علت باشد اینها را حذف میکنیم. دیدید؟ اینها را از بین میبریم. اکنون بیاید این را یک بار دیگر کوتاه بنویسم. مثلا نگاه کنید، ریب، آخرش را چکار میکنیم؟ ساکن. و اینجا آخرش ساکن که میکنیم، حرف واو حرف ساکن است، معتل ساکن میگویند ما قبل آخر. این هم از بین میبریم برای التقای ساکنین. دو ساکن بر اومد، حرف واو از بین میرود. پس واو از بین که رفت، این را ساکن میکنیم، واو را نمی نویسیم، میشود چی؟ تقل. ببینید، تقل، این را همچنین ساکن. خب بعد از این تشد، این را به حال خودش میگذاریم. اینجا یگان کار نمیکنیم در آخرش، این را در آخرش یگان کار نمیکنیم، فقط آخرش فتحه میکنیم. این را بنویسیم، فقط آخرش فتحه میکنیم. ببینید، تفر، آخرش فقط فتحه میکنیم، خلاص. تدعو حرف واو را حذف میکنیم. ببینید، تدعو حرف واو را ننویسیم. تخشا حرف الف را نمی نویسیم، حرف الف را از بین میبریم. پس میشود
تخشا تخشا. ببینید شین حرف الف رو از بین بردیم، حرف الف رو نمی نویسیم و یا رو همچنین از بین میبریم. دقت بتید ترمی، حرف یا رو نمی نویسیم، ترمی. پس از این کاری که ما کردیم این عمل یکم است. این عمل چی است؟ عمل یکم. دقت بتید تا ضریب ساکن، تا قل ساکن آخر حرفش و این را ما فتحه کردیم و اینجا دمه به حال خودش دمه که بود دمه می ایستد. اینجا یگان تغییرات ما نمیاریم، دمه می ایستد و شین فتحه که بود فتحهش می ایستد و یا میم حرف میم کسره که بود کسرهش چکار میکند؟ می ایستد. این عمل یکم هست و در اینجا ما یگان کار نمیکنیم، ایش به حال خودش می ایستد آخرش. این عمل چی است؟ یکم است. انا اکنون عمل دوم چکار میکنیم؟ عمل دوم ما حرف مضارعت رو از بین میبریم. حرف ت که حرف مضارعت است این رو از بین میبریم. یک بار دیگر می نویسیم. ببینید به حرف ت می نویسیم. این حرف ضاد چی است؟ ساکن دارد. ببینید حرف ب آخرش ساکن. پس در اینجا حرف مضارعت از بین میبریم، می شود به این طریق. بدیدید و در اینجا همچنین حرف مضارعت رو از بین میبریم، اما اینجا می نویسیم زیرا که در اینجا تغییرات می شود. ببینید اینجا ما چیکار کردیم؟ حرف مضارعت از بین بردیم. در این همچنین حرف مضارعت از بین میبریم. اینجا فی رای حرف قافش کردیم، اینجا فی رای. اینجا همچنین حرف مضارعت رو از بین بردیم و در این همچنین حرف دال و عین تنها می نویسیم. دال ساکن دارد، عین ضمه دارد و در اینجا تر از بین میبریم. پس میمونه چی؟ خ ساکن است و شین فتحه دارد. در اینجا حرف تر از بین بردیم، ر و میم میموند. ببینید ر ساکن دارد، میم کسره دارد. پس این عمل دوم هست. این کاری که کردیم عمل یکم است. این کار در اینجا کردیم عمل دوم هست. کار دوم است که ما حرف مضارعت را از بین بردیم. انا اکنون که ما حرف مضارعت را از بین بردیم اینجا ساکن است، با ساکن سر کرده نمیشه و چیکارش میکنیم؟ در اینجا یک الف میمونیم، یک الف. این را همزه وصلش میگن، همزه وصل میمونیم. این همزه وصل این را نگاه میکنیم که از باب یفعلو است، از غیر باب یفعلو است، یعنی که از باب یکم و پنجم نیست. انشاءالله بعد از بدان باب ها را که میخونیم از باب پنجم و از باب یکم نیست. این را کسره میتیم. پس میشود یضرب فعل امر خلاص شد. یضرب فعل امر شد، بوچیدن همین فعل امر است. در اینجا چی؟ در اینجا ما یگان کار نمیکنیم زیرا اینکه بعد حرف مضارعت را گرفتیم. قاف ضمه دارد، قل فعل امر هست، معناش بگو، قل بگو. در اینجا ما یگان کار نمیکنیم، این به حال خودش می ایستد. در اینجا چیکار میکنیم؟ در اینجا بعد حرف مضارعت را گرفتیم، حرف تره شین ضمه دارد، اینش هم به حال خودش می ایستد. ما یگان کار در جمع نمیکنیم. در اینجا چی؟ بعد حرف مضارعت را گرفتیم، ف کسره دارد، چیکارش میکنیم؟ به حال خودش می ایستد. این سه ما چقه نمیشویم. پس قل شد یا شد یا فر اینها فعل امر است. قل یعنی بگو تو، شد ببند سخت، فر یعنی بگریز، فر بگریز. پس اینها در یگان کار نمیکنیم زیرا که بعد حرف مضارعت را ما گرفتیم، حرف حرکت دارد. حرف چی دارد؟ حرکت دارد. در اینها یگان کار نمیکنیم. در اینجا حرف مضارعت را گرفتیم، ساکن بود، الف آوردیم. انا اکنون در اینجا حرف مضارعت را ما گرفتیم، ساکن دارد، چیکارش کنیم؟ الف میاریم. ببینید اینش هم همچنین ساکنه، همزه وصل. اینش هم ساکنه، همزه وصل. اکنون سوال، اینجا در ما کسره دادیم، در اینجا همچنین ادعو بگیم؟ نه، ادعو غلطه. نگاه میکنیم که از باب یفعلو است، از باب یکم. پس این را ما ضمه میتیم. ببینید پس میشود ادعو. ادعو یعنی دعا کن، ادعو دعا کن یا دعوت کن. خب اکنون اینش نگاه میکنیم، الفش چیکار بتیم؟ اخشا بگیم یا اخشا؟ اخشا یا که اخشا؟ این را میگیم که اخشا
برای چی؟ به خاطر اینکه از باب دوم یا پنجم نیست. اگر از باب دوم و پنجم باشد دمه میتیم. این از باب دوم و پنجم نیست، پس این کسره میتیم. ایرا چی؟ ایرا همچنین کسره میتیم، زیرا که اینم از باب دوم یا از باب یکم و از باب پنجم نیست. از باب یکم و پنجم باشد دمه، از دیگر باب ها باشد اگر کسره میتیم. چطوری که شما دیدید با همین فعل امر تمام شد. عمل یکم که آخراش ساکن کردیم، حرف علتاش گرفتیم پرتفتیم، چطوری که شما دیدید. عمل دوم که بعد حرف مضارعت رو گرفتن، اگر ساکن باشد الف میمونیم، ساکن نباشد فعل امر بود میشه و چطوری که در اینها شما دیدید. پس انا همین طریق گرفتن فعل امر هست و فعل امر رو انا همین طور از فعل مضارع مخاطب معلوم میگیرن، چطوری که برای شما کار کردم و برای شما پیشنهاد گردانیدم. بیاید اکنون این را بخونیم صاحب کتاب چی میگوید. این نوشتگیمون در جایهای خود میایستد، زیرا که حالا برای ما این نوشتگی ها فایده میرساند. دقت بتید. میگوید امر بر دو قسم است. این را ما گفتیم نه، امر بر دو قسم میشود. اول تقسیم کردیم، همون را میگوید در صفحه 41 موضوع امر بیلوم. میگه امر بر دو قسم است، امر بیلوم و امر بالوم. امر بیلوم رو گفتیم میگن همچنین امر چی؟ حاضر. امر بالوم رو میگن امر غائب. خب امر بیلوم و امر بالوم. امر بیلوم رو از 6 صیغه فعل مضارع مخاطب معلوم میگیرند با دو عمل، چطوری که ما گرفتیم. این 6 صیغه مخاطب معلوم هست، چطوری که شما میبینید. اینش از صحیح سالم است و اینش از اجوف است. چیکار میکنیم؟ این را در آخر باز نشان میتیم، چطوری که در اینجا یکتایی اینها را نشان دادیم و از غیر اینها دیگر باب ها هم همچنین. اکنون میگه از همین 6 تا میگیریم فعل امر، از 6 تا مخاطب. یعنی که ما مینویسیم که 6 تا غایب از غایب فعل امر نمیگیرن، امر حاضر. یا 6 تا مخاطب بعد مینویسیم بعد ت سر میشد، تضرب و تضربان تضربونه، تضربین تضربان تضربن. از همین 6 تا فعل امر گرفته میشود. خب بیایید اکنون چی میگوید. عمل اول، چطوری که ما دو عمل کردیم، این عمل اول و این عمل دوم. این اصلی کلمه فعل مضارع مخاطب معلوم. خب چیکار کردیم؟ عمل اول اون که نظر به آخری کلمه میکنن، چطوری که ما شما با آخری کلمه نگاه کردیم نه؟ حرف ب حرف صحیح که بود ساکن کردیم، حرف لام صحیح که بود ساکن کردیم. میگه نظر به آخری کلمه میکنند، اگر آخری کلمه صحیح باشد یعنی حرف صحیح باشد، حرف علت نباشد یعنی الف واو یا نباشد، حرف صحیح باشد ساکن میکنن. چطوری که ما شما را ساکن کردیم، ببینید دمه بود ساکنش کردیم، حرف صحیح که بود دمه بود ساکنش کردیم. یکم کار ساکن میکنند. فقط این دو تا را دقت بتید، ساکن میکنند. همچون اضرب بعد این طور میشود اضرب و اعلن کلمه دومش. و اگر ما قبل آخر معتل ساکن باشد او را می اندازند. ببینید ما گفتیم ما قبل آخر پیش از آخر حرف واو ساکن داشت، واو گرفتیم پرتفتیم، چطور در اینجا ننویسیم، بعد بین قاف و لام ده واو بود، در اینجا نیست، این ما گرفتیم پرتفتیم. میگن اینا بگی پرتو. اگر ساکن باشد بعد از ما قبل یعنی پیش از آخر کلمه ساکن باشد حرف علت، او را بگی پرتو میگه. چطوری که ما گرفتیم پرتفتیم، دیدید گرفته پرتفتیم، او را می اندازن یعنی که حذفش میکنن، می پرتوین. همچون قل و بیع، ببین بعد میشود قل یا کلمه دیگه‌مش بیع. خب و اگر آخر کلمه مدغم باشد، اکنون در این گذشت مدغم باشد چیکارش میکنن؟ و اگر آخر کلمه مدغم باشد به حالش میگذارن. چطور که ببین ما در یگان کارش نکردیم، در این جماع یگان کار مدغم که بود به حال خودش گذاشتیمش، حتی ننوشتیمش. عمل اول ده اینجا در یگان کار نمیکنیم، میگذارن. و اگر صیغه از بابی یفعلو با ضم عین باشد در آخرش 4 وجه روا است. ببین تشدو از بابی شده در اینجا 4 وجه روا است. دقت بتید شما 4 وجه روا است. یعنی که ما میتونیم بگیم شدو یا وجه، شده فتحش بمونیم 2 وجه، شدی کسرش بمونیم 3 وقت، 4مش میشه اوش دود، اوش دود با فک ادغام، اوش دود. 4 وجه فعل امره. شده هم بگوی یعنی سخت ببند،
شدو هم بگوی سخت ببند، شدی هم بگوی سخت ببند، اشدود هم بگوی سخت ببند. همش یک معنی دارد. پس در زبان عربی این کلمه را میتونیم 4 وجه تلفظ بکنیم و 4 وجه بگوییم. 4 وجه روا است: ضم و فتح و کسر و تسکین. ببین، ضم شدو و فتح شده و کسر شدی و تسکین بعد فک ادغام. این ادغام هم میکشویم میشه و اشدود. همه اینها یک معنی دارند. خب اکنون از باب یفعلو بود، یعنی از باب یکم و پنجم باشد، از باب نصر ینصرو یا از باب کرم یکرمو باشد. اگر مضاعف انمی طور 4 وجه براش جایز است. اکنون از دیگر باب ها باشد چی؟ صاحب کتاب میگه و اگر صیغه در اینجا بعد از فک ادغام شدو شده شدی اشدود، صاحب کتاب هم این را آورده است، شده شدو شدی اشدود. اکنون صاحب کتاب میگه و اگر صیغه، اکنون این بود چید در این میگذاریم، این خلاص شد، در اینش میگذاریم. میگه که اگر صیغه از بابی یفعلو بادام، از غیر باب یفعلو بادام یعن باشد، در آخرش 3 وجه روا است: فتح و کسر و تسکین بعد از فک ادغام. اکنون در این جده ما اولین کار کردیم، دمه را گرفتیم فتحه کردیم، عمل یکم. اکنون در آخرش میگه 3 وجه روا است. ببین میشه بگیم فر فتحه قطی، فری کسره قطی. ببین فری ری را کسره میتیم، یا میگیم ایف ریر بفکی چی؟ بفکی ادغام، ایف ریر. پس فره بگریز، فری بگریز، ایف ریر بگریز، هر چیش یک معنی دارد. فقط 3 نمود گفتن جایز است، 3 وجه در اینجا جایز است. در اینش 4 وجه جایز بود، در اینش 3 وجه. فقط فرو گفتن جایز نیست، ضمه بمونه در آخرش جایز نیست. خب و تسکین بعد از فک ادغام مثل فری افریر. صاحب کتاب ما آورده است فری افریر. اکنون این بود شد. میگذاریم در این بعدینه ها چی میگوید؟ میگه و اگر آخر کلمه معتل و ساکن باشد او را میاندازند. آخر کلمه را بینید ساکن، معتل و ساکن. اکنون معتل و ساکن باشد او را میاندازند. او را چیکار میکنن؟ اودالیتش میکنن. چطوری که ما اودالیتش کردیم؟ ببینید واو ننویستیم، عمل یکم ده ما اودالیتش کردیم. الف را ننویستیم، اودالیتش کردیم، حذفش کردیم. و یا را ننویستیم، همچنین حذفش کردیم. دیدید معتل ساکن که بود ما چیکارش کردیم؟ از بین بردیمش. می اندازد. مثل چی میشود؟ ادعو اخشا ارمی. صاحب کتابم آورده است که ارمی ادعو و اخشا، همین طور میشود آخرهایشان. یعنی که واو رو از این حذف کردیم و الف رو از این حذف کردیم و یا رو از این حذف کردیم. پس شد چی؟ فعل امر. اکنون صاحب کتاب برای ما و شما عمل یکم رو بیان کرد و خلاص کرد. عمل یکم خلاص شد. میگذرد در عمل دوم چطوری که ما هم آوردیم. نه عمل دوم. در عمل دوم چی میگوید؟ اون که تا که حرف عمل دوم، اون که تا یعنی حرف ت در اولشون هسته که اینها را که در نظر دارد. ببینید اینجا ما عمل اول در ت را نوشته بودیم، اکنون باید ت را از بین ببریم. میگد که عمل دوم تا که حرف مضارعت است او را می اندازند. اکنون ت را ما باید چیکار کنیم؟ حذف کنیم. چطوری که حذف کردیم اینها را ما حذف میکنیم. ببینید ت همش حذف کرده میشود. بعد چی میکنیم؟ می اندازند، نظر به مایل حرف مضارعت میکنن. اکنون بعد ت را گرفتیم، حرف مضارعت را نگاه میکنیم که ساکن است یا حرکت دار. ساکن است یا حرکت دار. میگه که نظر به مایل حرف مضارعت میکنند. اگر مایل حرف مضارعت متحرک باشد امر تمام میشود. چطوری که قل گفتیم مایل حرف مضارعت بعد حرف مضارعت حرکت داره، این فعل امر بود شد. این شدت همچنین شین تره که گرفتیم شین حرکت دارد، فعل امر بود شد. چطوری که این حرکت را موندیم. و ف تره گرفتیم ف حرکت دارد، امر بود شد. در این سه تا امر بود شد. دیگه اگه اون کار دیگر نمیکنیم، فقط قل شدش فره میشد فعل امر. همین فعل امر شد. اکنون میگه که میشد همچون قل و بیع.
و اگر مایلی چطور قل گفتیم و بیع کلمه دویمی که صاحب کتاب آورده است و اگر مایلی حرف مضارعت ساکن باشد و اگر مایلی حرف مضارعت ساکن باشد ببینید حرف مضارعت را میگیریم ساکن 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 باشد اکنون چیکار میکنیم عمل دوم ده ساکن باشد نظر به عین بابش میکنند اگر صیغه از باب یفعل با ضم عین باشد یعنی که از باب یکم و پنجم باشد از باب نصر ینصر یا از باب پنجم کرم یکرمو از این دو باب باشد اگر از باب یفعل با ضم عین باشد بر اولش همزه وصله مضمومه رو میآورند مثل چی ادعو ببین همزه را ما چی دادیم ضمه دادیم فقط در یک تزیل که همین از باب چی هست از باب یکم هست از باب نصر ینصر ما ضمهش دادیم پس ادعو یعنی فعل امر است دعا بکن یه صاحب کتاب آورده است انصر و اقتل همچنین انصر نصر ینصر باب یکم فعل امرش می شود انصر قتل یقتل باب یکم فعل امرش می شود اقتل دیدید پس همزه را ما در همین دو باب یکم و باب پنجم ضمه میتیم خلاص در باقی مونده باب ها چیکارش میکنیم و اگر صیغه از باب یفعل با ضم عین نباشد بر اولش همزه وصله مکسوره رو میآورند همچون اضرب و اعلم نگاه میکنیم که از باب یکم نیست از باب یکم و پنجم نیست یعنی از باب دویم است ضرب یضرب باب دو است یا خشیه یخشا باب چهارم است رمی یرما باب دویم هست در اینها همزه را کسره میتیم همزه وصله مکسوره را میاریم همزه وصله چی را مکسوره را میاریم با همین فعل امر چی میشود با آخر میرسه چطوری که شما دیدید یضرب قل شد فر ادعو اخشا ارمی اینها همه شدن فعل امر مکسوره میارن همچون اضرب و اعلم گفته صاحب کتابم در بدان ذکرش کردگی است با همین اکنون حالا ما و شما از 6 باب ثلاثی مجرد فعل امر گرفتن با آخر رساندیم همچنین از باقی مانده باب ها فقط یک باب دیگر فرق میکند باب هفتم باب کرم باب اکرم یکرمو اون را حالا بیان خواهیم کرد و این رو نوشته بگیرید و این مسئله بسیار مسئله مهم است و این دو کار را همچنین در ذهنتان داشته باشید پس این بود از باب ثلاثی مجرد یا که از غیر باب هفتم ما انا همین طور فعل امر میگیریم بیاید اکنون باب هفتم را نگاه میکنیم که باب هفت چی میخواه از ما چی فرق میکند ببینید ما داریم باب هفتم اون باب را فعل ماضی و مضارع شو بنویسم مثلا اکرم فعل مضارعش میشود یکرمو ما چی باید بنویسیم مخاطبش برای فعل امر گرفتن تکرمو یا اقام ببینید اقام فعل مضارع مخاطبش تقیمو ببینید تقیمو در اولین آخرش ده عمل یکمی گفتم دو عمل میکنیم عمل یکمش با مثل همون اولین است آخر حرف نگاه میکنیم حرف صحیح هست ساکنش میکنیم دقت بدید آخرش چیکار میکنیم ساکن میکنیم عمل یکم آخر کلمه را ساکن میکنیم این ساکن شد و این هم نگاه میکنیم آخر کلمه چی های صحیح هست ساکنش میکنیم دقت بدید وقتی که ما را ساکن کردیم التقای ساکنه شد این مایلی یعنی ما قبل حرفی ما قبل آخر ساکن است معتل ساکن باشه گفت حذفش میکنیم از بین میبریم حرفی یا را پس چی میشود میشود تقیم تکریم حالا یک عمل یکم عمل دوم چیکار میکنیم عمل دوم حرف ت را از بین میبریم حرف ت حرف مضارعت رو از بین میبریم پس چی میشود کاف و ر این کاف ساکن دارد ریم قاف و میم ببینید قاف و میم قاف کسره میم ساکن چطور که در اینجا هست حرف ت را ما از بین بردیم اکنون حرف ت ندارد حرف مضارعت اکنون چی کارش میکنیم دقت بدید در اینجا
ما اون الف گفتیم میاریم کد برای بیاد رو بوده الف همزه وصلیه آوردیم گفتیم باب یکم باشد باب غیر یکم باشد از 6 تا اول چیکارش میکنیم در اینجا کار نمیکنیم در اینجا کار نیست در اینجا انا همین الفی که هست این یک تکریمو رو اصلش من برای شما بنویسم و تقیمو همچنین مثلا نگاه کنید اصلش تو اکریمو هست دیدید؟ زیرا که همزه است در اولش تکریمو گفتیم همزه کجا شد؟ همزه را ما از بین بردیم خودمون بردیم از بین برای صعب شدن در متکلم یا تقیمو را اصلش چی هست؟ تو این همزه تو قیمو ببینید ببینید تو اقیمو صعب کی هست یعنی وزمین است گفتنش برای همین خاطر عرب همزه را پنهان کردند و تیره در کاف وصل کردنش تو کریمو همزه را از بین بردن تیره ماندن تو قیمو چطور که اینجا میدیدید یادداشت تو قیمو پس حاضر در فعل امر ما احتیاج به همین همزه داریم اکنون چیکارش میکنیم همزه را بر میگردونه میگد که همزه ساقطه مفتوحه بر میگردد اکنون همین همزه بر میگردد میشود اکرم یا در اینجا همچنین این همزه که بود بر میگردد بعد میشود چی اقیم یعنی قامت بگو مثلا اقامه یقیمو تقیم یا قامت گفتن یا خیزاندن به همین معناها می آید اکنون این باب هفتم بود صاحب کتاب را نگاه میکنیم که درباره باب هفت چی میگوید درباره باب هفت در صفحه 42 میگوید و اگر صیغه از باب افعله یفعلو باشد ببین افعله یفعلو یعنی افعله یفعلو یا که اکرم یکرمو باشد بر اولش همزه مفتوحه ساقطه را می آرند چطوری که ما همزه مفتوحه فتحه داری ساقطه گفتیم در اینجا همزه بود همزه را غلطاندن برای قینی شده انا همون را میگه باز میگردونیم انا همون را باز میاریم میگه انا همون را میارند مویلی حرف مضارع متحرک باشد خاص ساکن امر تمام میشود یعنی که اگر اینجا همزه را که آوردیم ساکن هم باشد خلاص امر بود شد حرکت هم داشته باشد همزه را آوردیم امر بود شد خلاص میشود فعل امر همین قدر کار دارد به مثل چی اکرم اقیم چطوره که شما دیده استودید اکرم و اقیم پس این هست فعل امر گرفتن از باب هفتم فقط هم یک باب فرق میکند که همزه ساقطه مفتوحه را میارد و در دیگراش همزه وصلیه اگر ساکن باشد همزه وصلیه را میارد پس فتحه یا کسره چیزی که بتیم وابسته به حالش میدهیم پس این هست باب هفتم این را هم با فضل و بزرگی الله با آخر رساندیم یک کلمه دیگر باز براتون میارم و پس میگذاریم به توضیح دادن این چیزهایی که در اینجا هست بیاید مثلا باب دهرجه یا دهرجو فعل مخاطبش چی میشود تو دهرجو ببینید تو دهرجو اکنون ما میخوایم از این فعل امر بگیریم تو دهرجو یا استخرجه یا استخرجو فعل مخاطبش میشود تستخرجو تخرجو دقت بتید ما در اینجا چیکار میکنیم دو عمل میکنیم دو عمل در ذهنتون برای فعل امر گرفتن همه وقت در یادتون داشته باشید یکم آخر نگاه میکنیم حرف صحیح هست حرکت چه میگیریم ساکنش میکنیم دوم حرف آخر عمل یکم با در این کلمه حرف صحیح هست ساکنش میکنیم پیش از این نگاه میکنیم که حرف معتل نیست حرف علت ندارد خلاص دیگه در آخرش چیکار نمیکنیم به اولش برمیگردیم حرف مضارعت رو میگیریم و در اینجا همچنین حرف مضارعت رو میگیریم در اینجا حرف مضارعت رو گرفتیم دیدیم که بعد حرف مضارعت فتحه دارد خلاص فعل امر بود شد در اینجا فعل امر بود شد دحرج یعنی جر کن فعل امر اکنون در اینجا بعد حرف مضارعت رو گرفتیم ساکن است سین ساکن دارد چیکار میکنیم اکنون الف هم میاریم کسرش میتیم میشود که استخرج یعنی که طلبی برآمدن بکن دیدید انا همین طور فعل امر گرفته میشود و این هست طریقه فعل امر گرفتن خب در اینجا نون باید از بین برود اکنون نون ما از بین بردیم این چی عمل چی عمل یکم
این عمل یکم. اکنون بیایید میگذاریم به عمل دوم. حرف مضارعت رو از بین میبریم. حرف مضارعت رو همچنین چیکار میکنیم؟ از بین میبریم. ساکن که هست احتیاج به الف داریم. الف هم میمونه میشه یضرب. عمل یکم نون را از بین میبریم. امثله خمسه نون از بین میبریم. الف فارقه گفتگیمون رو میاریم. حرف مضارعت ت حرف مضارعت از بین میبریم. ساکن که دارد کسره میمونیم. ساکن که دارد همزه وصله میمونیم، کسرش میمونیم برای خاطر ری کسره بودن یا از غیر باب یفعلو بودن. و در اینجا همچنین نون از بین میبریم. عمل یکم ببینید عمل یکم. عمل دوم حرف ت حرف مضارعت است، این را از بین میبریم. در جاش این ساکن که است الف مکسوره همزه مکسوره رو میاره، همزه وصله مکسوره. در اینجا همچنین همین کار میکنیم. دقت دادید؟ خلاص آخرش فقط نون رو از بین بردیم خلاص. در اول چی؟ حرف ت را از بین میبریم، در جاش همزه وصلیه مکسوره رو میاره میشود یضربا. و در اینجا آخرش نگاه میکنیم که نون ضمیر است، نون امثله خمسه نیست. پس در آخرش یگان کار نمیکنیم، فقط در اولش همین کار میکنیم که ت حرف مضارعت است از بین میبریم و الف مکسوره را میاریم. یضرب نه بزنید شما زنها. پس یضرب بزن تو یک مرد، یضربا بزنید شما دو مرد، یضربو بزنید شما همه مردها. یضربی بزن تو یک زن، یضربا بزنید شما دو زن، یضربنا بزنید شما همه زنها. این بود از صحیح سالم. فعل امر 6 تا صیغه دارد و خلاص. به همین خلاص شد. بیاید اکنون بگذاریم در اجوف. در اجوف چیکار میکنیم؟ آخرش نگاه میکنیم حرف صحیح هست ساکن میکنیم. عمل یکم و ما قبل آخر حرف علت است، این را از بین میبریم. ما احتیاج به این نداریم، از بین رفت زیرا که التقای ساکنین شد. حرف مضارعت را از بین میبریم. حرف مضارعت از بین رفت، کل فعل امر شد. خلاص دیگه دیگه اون کار دیگر نمیکنیم، زیرا اینکه بعد حرف مضارعت گرفتن چی دارد؟ ضمه دارد. در اینجا ساکن بود احتیاج به الف داشتیم، همزه وصل. در اینجا حرکت کی دارد احتیاج به همزه وصل نداریم. در اینجا عین همین کارا میکنیم. امثله خمسه را نونش از بین میبریم و حرف مضارعت از بین میبریم. قولا اکنون جواب از بین نمیبریم. در این جواب از بین میبردیم، در اینجا نمیبریم. چرا؟ زیرا که لام فتحه دارد، التقای ساکنه نشه، دو ساکن بر بر نیامده است. خلاص واو در جاش می ایستد. در اینجا همچنین نون از بین میبریم. عمل یکم در جایش الف رو میمونیم، الف فارقه. بعد از این حرف ت حرف مضارعت را از بین میبریم، میشود امر. خلاص قولو. در اینجا همچنین نون از بین میبریم، چطوری که در اینجا از بین برده بودیم، نون از بین رفت و حرف مضارعت را از بین میبریم، میشود چی؟ میشود قولی. در اینجا همین کار عیناً همین کارا میکنیم. نون عمل یکم و دوم حرف مضارعت را از بین میبریم، میشود چی؟ قولا. در اینجا چی؟ به مثل این. در آخرش اون کار نمیکنیم، ما فقط در اول حرف مضارعت رو میبریم. خلاص قلنا میشود فعل امر جمعی زنانه. پس قل به این طریق نوشته میشود. قل ببینید، قل یعنی بگو تو یک مرد. قل بگو تو یک مرد. قولا واو اکنون در جواب نبود، واو برمیگرده برای لام، فتحه دارد، حرکت دارد. قولا بگوید شما دو مرد، قولو بگوید شما مردها، قولی بگو تو یک زن، قولا بگوید شما دو زن، قلنا بگوید شما همه زنها. پس انا همین طور فعل امر گرفته می شود که فعل امر 6 صیغه دارد و بس. این هست امر بلام. اکنون صاحب کتاب چی میگوید؟ در دوام سخنهایش صفحه 42 میگوید امر بلام بر 6 صیغه می آید. 3 مذکر را بود و 3 مؤنث را بود. ببینید 6 صیغه، 3 تا مذکر، 3 تا مؤنث. همچنین در اینجا 6 صیغه، 3 مذکر، 3 مؤنث. یعنی که امر بلام 6 صیغه دارد و بس. یکم یضرب ترجمهش بزن تو مرد، صیغه واحد مذکر امر بلام. یضرب بزن تو یک مرد، صیغه واحد مذکر امر بلام. یضربا ترجمهش بزنید شما دو مرد،
صيغه تثنیه مذکر امری بیلوم. یضربا بزنید شما دو مرد صيغه تثنیه دو کس مذکر امری بیلوم. یضربو بزنید شما همه مردان صيغه جمع مذکر امری بیلوم. یضربو بزنید شما همه مردان صيغه جمع مذکر امری بیلوم. پس این سه تا برای مردانه بود. اکنون بگذاریم در زنانه. یضربی میگه آن سه که مؤنث را بود سه تا که برای زن است، یکمش یضربی ترجمهش بزن تو زن صيغه واحده مؤنث امر بیلوم. یضربی بزن تو یک زن صيغه واحده مؤنث امر بیلوم. یضربا بزنید شما دو زن صيغه تثنیه مؤنث امر بیلوم. یضربنا بزنید شما همه زنان صيغه جمع مؤنث امر بیلوم. پس با همین امر بیلوم با آخر رسید و 6 صيغه دارد. پس طریقه صرف کردن این امر بیلوم به این طریق است که یضرب، یضربا، یضربو، یضربی، یضربا، یضربنا 6 تا شد. مثلا قتل یقتلو باشد میگیم اقتل، اقتلا، اقتلو، اقتلی، اقتلا، اقتلنا. یا قال یقولو باشد وقتی میگیم بگو یا زن رو مرد رو بگیم میگیم قل، قولا، قولو، قولی، قولا، قلنا. یا مثلا از باب دهرجه و دهرجو باشد میگیم دهرج، دهرج یعنی بغلتون، دهرج، دهرجا، دهرجو، دهرجی، دهرجا، دهرجنا. استخرج، استخرجو باشد میگیم استخرج یعنی طلب برآمدن بکن یک مرد. استخرج، استخرجا، استخرجو، استخرجی، استخرجا، استخرجنا. همین طور طریقه صرف کردنش است. و کلمه‌ای که نوشته بودیم به مثل اکریم میگیم اکریم، اکریما، الف را میاریم اکریمو، اکریمی، اکریما، اکرمنا. یعنی در آخرش چیزی که چیزایی را میبینید همونا را همراه میکنیم خلاص. در اینجا یگان چی همراه نمیکنیم. مثلا اقیم، اقیم، اقیم یا برمیگردد. مثلا نگاه کنید اقیم فعل امر هست. اقیم فعل چه؟ فعل امر. اقیم اگر که اقیم یعنی یک کس قامت بگو یا از جاش بخیزون، اکنون از جات بخیز. یا که اقیم یعنی قامت بگو. خب اگر که ما این را چیکار کنیم؟ دو کسش بگیم میگیم اقیما. ببینید اقیما، اقیما یا برگشت یا را حذف کرده بودیم در مثناش برون. چطور در اینجا واو حذف کردیم در دو تگه برگشت واو هست. ببینید در یک تگه واو نیست، لیکن در دو تگه واو برگشت اینجا هم همین طور است. در یک تگه یا نیست، لیکن در دو تگه دو کس باشد اگر یا برمیگردد دیگه تا آخرش در غیر جمع معنی است که اقیم نه همچنین به یا میشود. یعنی که اقیم، اقیم، اقیمو، اقیمی، اقیما، اقیم نه. در آخرش هم همچنین یا وجود ندارد یا را حذف کردیم به خاطر التقای ساکنین، دو ساکن جمع شدن. پس این بود درس 17 ما و شما امر بیلوم. با همین درس 17 ما و شما با آخر رسید. معذرت میخواهم که درس کم طولانی تر شد، اما احتیاج داشتیم به بیان کردن و واضح کردن این مسئله ها. با همین امر بیلوم با آخر رسید. درس آینده قسم دوم امر که امر بالام یا امر غایب است ان شاء الله اون رو خواهیم گرفت. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.